رنگ و لعاب مرغ رو ببینید دوستان، با آدم داره حرف می‌زنه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. دوستای گلم اینم زرش پلو مرغ دهه 70 ما. برنجم با زرش مخلوط بشه. زرش پلو مرغ تاریخش برمیگرده به زمان قاجاریه و دقیق اینکه توقع داشته باشیم دنیا با ما خوب باشه چون ما باهاش خوب هستیم، دقیقا مثل این میمونه که توقع داشته باشیم گرگ ما رو نخوره چون ما هم گرگ رو نمیخوریم. پس توقعمون رو کم کنیم، کمتر ناراحت شیم. به هیجان آشپزی خوش اومدید. من پرویز هستم و امروز قراره با هم یه زرش پلو مرغ نوستالژی درست کنیم مال دهه 60 و 70، مخصوص تالارها. عروسی‌ها میرفتیم اگه یادتون بیاد. بریم به گذشته برای خاطره بازی. برو بریم. زرش پلو مرغ تاریخش برمیگرده به زمان قاجاریه و دقیقاً از زمان ناصرالدین شاه. اون زمان بهش پلو مرغ میگفتن، قاجاری پلو میگفتن، ماکیان پلو میگفتن. جالبه که بدونیم اصلا زرش پلو اون موقع بیشتر با گوشت گوسفند استفاده میشد، سردست گوسفند، بال گوسفند، قربگاه گوسفند، و امروزی کمتر اتفاق میفته و معمولا دیگه با مرغ این غذا رو درست میکنیمش. رنده ریز نمیخواد، رنده درشت هم براش کافی هستش. قبل از اینکه پیازم رنده کنم یه قاشق غذاخوری روغن ریختم توی تابم به همراه 30 گرم کره. اجازه بدم اینا آب بشن. یه قاشق غذاخوری هم زعفران. کره و زعفرانم و حسایی با هم دیگه آغشتش میکنم. حالا موقعی که شستم تمیزش کردم رو اضافه میکنم به تابم. تو حد فاصلی که هر دو طرف مرغمو میخوام سرخ کنم و برشتش کنم، پیازامو رنده میکنم. من نفهمیدم بعد از 18 سال کار کردن چرا هم چشای من میسوزه. قدیما دهه 60 70 حتی 60 کردم، من 60 خیلی کوچیک‌تر بودم و دهه 70 عاشق عروسی بودم و همه تعجب می‌کردن که تو چقدر عروسی دوست داری. ببینید دهه 70 60 بضاعت ما اجازه نمیداد که زرش پلو مرغ به شکل امروزی بخوریم. من تو خونه ما ماهی یه بار یا ماهی 2 بار مرغ می‌خوردیم و اونم به چه شکل بود؟ تازه دقیقاً یه تیکه رون رو عرضات نصف می‌کردن، داخل یه بشقاب می‌ذاشتنش، کنارش گوجه فرنگی سرخ می‌کردن، سیب زمینی سرخ می‌کردن و آبدار کاملا شبیه خورش. و بعد هر جا که می‌رفتیم برای هر 2 نفر یه دونه از این بشقابای خورش می‌ذاشتم. نمیدونم شما این اتفاق براتون افتاده یا نه. اگه اتفاق برات افتاده یه لایک برای من بزن. خلاصه توی عروسی‌ها فقط ما میتونستیم زرش پلو مرغی که به شکل امروز هست رو بخوریم. من برای همین عاشق عروسی بودم. بهم میگفتن که چقدر عروسی دوست داری؟ میگفتم برای خوردنش، فقط برای غذا خوردنش. به شکل زرش پلو مرغ امروزی فقط توی تالارها بودش. اونم به چه شکل؟ یه زر مرغ که می‌خواستن بیارن یه موقع سسش که الان می‌خوایم با هم درست کنیم اون سس رو کف بشقاب می‌ریختن، مرغ می‌ذاشتن روش و برنج هم روش می‌ریختن و زرش می‌کردن روش. باور کنید از خوردن اون زرش پلو مرغ حالا سیدم شدیم که هیچی، یه مدت خیلی زیادی هم خاطرش از اون همیشه باقی می‌موندش. امروز می‌خوایم با هم دیگه خاطره دهه 70 رو زنده کنیم. اونایی که هم سن سال من هستن دقیقاً می‌دونن من چی میگم. توی کتاب سفره اطعمه نوشته سرآشپز قاجار درباره قاجار دقیقاً اشاره شده به زرش پلو مرغ که چطوری درستش می‌کردن و آقای نجف دریابندری که یکی از آشپزهای فوق‌العاده به نام ایرانی هستش هم توی این کتاب یاد کرده از زرش پلو مرغ و نحوه پختن اون. اما این وسط یه آشپز گمنامی هم بود که ازش اسمی برده نشده و کل تاریخ ازش به عنوان آشپز گمنام یاد کردن که یه آشپزینامه داشتش. ایشون تو آشپزینامه‌اش برای تهیه زرشک، اون مخلوط زرشک، نوشته که از آب زرشک و قند و مقداری شکر
شربتی درست میکرده که این شربت رو 2 بار یا 3 بار به روی برنج میداده که برنج با این تم دم بگیره و اونجایی که توی کتابا نوشتن فوق هم پرطرفدار و کاملا اعیونی بوده. دوران قاجاریه زرش پلو مرغ یا پلو مرغ یا ماچنپو که ازش یاد می‌کردن یا قاجاری پلو که میگفتن به شدت اعیونی بود و در دسترس مردم نبودش، خیلی باب نبود کسانی بخورنش. تو سده 13 تو تهران قدیم مهمان نوازی مایانی همیشه زبان زد بوده. وقتی که غذا رو آماده می‌کردن تو مهمونی‌های خیلی خاص و مجلسیشون، اونا که دیگه می‌خواستن چش درارن، وقتی غذا آماده می‌شد می‌اومدن گوشت مرغ رو از استخوان و پوستش جدا می‌کردن. چرا این کارو می‌کردن؟ برای اینکه اون زمان ایرانی‌ها با دست غذا می‌خوردن. این نکته همین وسط پرانتز باز کنم براتون. غذایی که با دست خورده میشه شاید به چش خیلی‌ها چندش بیاد که به نظر من اصلا اینطوری نیستش. اما غذایی که با دست خورده میشه هم جذب غذا هم هضم غذا خیلی سریعتر اتفاق میفته. بماند حالا برگردیم سر داستانمون. اینا برای اینکه مهمونان عزیزشون موقع غذا خوردن اذیت نشن و وقتشون گرفته نشه میخواستن غذا رو سرو بکنن، گوشت مرغ رو کاملا تمیز میکردن، از استخوان و پوست جدا میکردن، تیکه میکردن یا ریش میکردنش و با زیره و کشمش به همراه زرشک و زعفرون تزیین میکردن. لابلای برنج گوشت میریختن، یه مقدار زرشک میریختن، دوباره ذره برنج میریختن، بعد تو دیسای بزرگ میکشیدن میذاشتن وسط سفره و مهمانان عزیز با دست خدمت این غذای خوشمزه میرسیدن. اگر موافقی که ایرانی‌ها میزبانان بسیار خوبی هستن یه لایک دیگه برای من بزن. همینقدر سرخ کردن برای ما کفایت میکنه. چرا این مرغ ما اولش سرخ میکنیم؟ دلیل این کارم بهتون بگم که بدونید ما چرا اول مرغ رو سرخ میکنیمش. ما به این دلیل مرغ اول سرخ میکنیم. وقتی که مرغ اول خام سرخش میکنیم مرغ خودش کاملا میگیره و بعد هر چقدر داخل آب یا سس بذاریم بپزه مرغ دیگه از هم وا نمیره. این نکته خیلی مهمیه. شاید دیده باشید بعضی جا که مرغ زرش پلو مرغ که به خصوص تو حجمای زیاد میخواد مرغ تو قابلمه برداره یا تو ظرف برداره، همین که استخون میگیری میکشه استخون میاد بیرون. اگه مرغ رو اول خام سرخ بکنیم مرغ هر چقدر داخل سس بپزه دیگه از هم دیگه واز نمیشه و جدا نمیشه. این دلیل اینه که ما مرغ اول خام سرخش کردیم. حالا داخل همین روغن که سرشار از طعم هستش پیازایی که رنده کردیم رو اضافه میکنیم. خب پیازای من کاملا طلایی شد و حالا موقع اضافه کردن ربه. من 3 قاشق غذاخوری رب رو با مقداری آب حل کردم. حالا رب من تفت میدم تا کاملا رنگ خودش رو پس بده و بوی خامیش گرفته بشه. خود 20 گرم دیگه کره بهش اضافه کردم. این کره طعمش رو خیلی عالی میکنه. حالا بهش نمک اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری زردچوبه، به میزان دلخواه فلفل قرمز، 1 قاشق چایخوری سرپر هم پودر سیر. حالا 1 قاشق هم آب لیمو ترش. اینا رو حسایی با هم مخلوطشون میکنم تا ادویه ها به خورد هم برن. به به چه عطری، جای همتون واقعا خالی. حالا دوستایی که همسن من هستن این غذا درست بکنید. عطرش دقیقاً شما رو میبره دهه 70 تالارای عروسی. برای من که دقیقاً همون طعم و همون مزه داره دوباره زنده میشه. حالا مرغا رو اضافه میکنم داخل سسی که درست کردم. یه نکته خیلی مهم، وقتی مرغ داخل بشقاب گذاشتیمش کنار، ببینید
یه مقدار آب مرغ و چربی توش هستش. این خودش عصاره است، یه طعم واقعیه. اینو حتما داخل ظرفتون اضافهش بکنید، اصلا دور نریزیدش. حالا یه مقدارم زعفرون روی مرغام اضافه میکنم. حالا یه پیمانه نیم من بهش آب اضافه میکنم. بعد اجازه میدم به جوش بیاد. بعد زیرش رو کم میکنم و 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم با شعله متوسط اجازه پخت میدم تا جایی که آبش تقریبا تبخیر بشه. بین تا 1 ساعت دیگه. یه قاشق غذاخوری کره داخل یه ظرف اضافه کنید و بذارید کاملا آب بشه. بعد زرشک رو اضافه کنید. زرشک رو من قبلش نیم ساعت خیس کردمش. حالا شکر، یه قاشق غذاخوری بالا، یه قاشق غذاخوری هم زعفران. همین که به این شکلی در قل میخوره زیرش خاموش کنید. چرا؟ چون اگر زرشک رو زیاد روی گاز نگه دارید بیش از 30-40 ثانیه سیاه میشه رنگش و ما نمیخوایم رنگش سیاه بشه. حالا از برنج که پختیم، من برنجمو کته کردم. مقدار چه میذارم داخل این زرشکم. تو درست کردن نثار یا همون زرشک یه ذره دست و دل باز باشید. حالا حسابی زیر روش میکنم تا کل برنجم با زرشک مخلوط بشه. خب من برنجمو میخوام قالبی درش بیارم. خب اینم مرغی که بعد از 1 ساعت توی شعله متوسط پخته بودش. رنگ و لاب مرغ رو ببینید دوستان. با آدم داره حرف میزنه، میگه بیا منو بخور.